سلام، من سیاوشم و اینجا هم کانال سیر تا پیازه. امروز اومدیم به شهر زیبای کاشان، خانه بورجردیا و قراره اینجا رو برای شما به تصویر بکشیم. همراه ما باشید. صاحب اصلی خانه بروجردی های کاشان، سید حسن نطنزی، یکی از تاجران و ثروتمندان مقیم کاشان بوده. برخلاف نام خونه، نه فامیلی ایشون بروجردی بوده و نه اهل بروجرد، اما به دلیل داد و ستدهای زیادی که با بروجردی ها داشته به این نام معروف شده. اما قصه جالب این خونه دلیل ساختشه. سید حسن عاشق دختر خانواده طباطبایی میشه. اگر ویدیو این خونه رو ندیدید، لینکشو گذاشتم بالا، میتونید این ویدیو رو تماشا کنید. یکی از شروط جعفر طباطبایی برای سید حسن اینه که یک خونه‌ای در خور دختر خودش و در نزدیکی خونه خودش برای اون بسازه. اینجور میشه که کلنگ ساخت خونه بروجردی ها زده میشه. سید حسن و دختر طباطبایی ابتدا توی خونه طباطبایی ساکن میشن و بعد از 7 سال که تازه بخش اندرونی خونه تموم میشه به خونه خودشون نقل مکان میکنن. جالبه که بدونید که ساخت مابقی خونه 11 سال دیگه طول میکشه و در مجموع منزل 18 سال ساختنش طول کشیده. این نکته هم بگم که ظاهراً بخش اندرونی منزل هنوز دست مالک خصوصیه و بازدید عمومی نداره.
امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. مرسی که همراه ما هستید. لایک، کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. تا بعد.